در پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان اوید به تقویت بخشیدن ساحه صنعت و با تأسیس کارخانه‌ها قانع نمودن طلبات اهالی با محصولات نیاز اول و پیشگیری از محصولات وارداتی مخصوص تاکید شد. طبق اطلاع کارخانه واحد دولتی صنعت پرنده پروری تاجیکستان عین زمان در جمهوری سرشماری پرنده به حالت 1 ینوری سال 2019 6,656,875 سر به قید گرفته شده استحصال تخم به زیاده از 450 میلیون رسیده است. در همین فرم پرنده پروری موز در عین زمان 50,000 مرغ پرورش می‌یابد. در یک شبانه روز 20-25,000 تخم استحصال می شود. ما می‌خواهیم که اهالی را با تخم استحصال وطنی تامین نماییم. طلبات خیلی زیاد است. ما می‌خواهیم که نرخ را کمتر ارزان نموده پیشکش اهالی نماییم. اقتدار استحصالی کارخانه مذکور احتیاجات ناحیه را با این نمودی محصولات تا حد تامین می‌نماید. برای بهبودی ساحه می‌باید صاحبکاران بیشتر به تأسیس کارخانه‌های استحصالی میل کنند.